به نام خدا، عرض سلام و ادب خدمت همه شما دوستان و همراهان همیشگی من. اینجا کانال رازه و من فراز هستم. امیدوارم تو هم هر کجا که هستی پر انرژی باشی، پر امید باشی، لبت خندون باشه. یه چیزی که متوجه شدم علیرغم نسبت به خودم، علیرغم این که خیلی از مواقع فکر میکنم حداقل خیلی از احساساتم رو درست شناسایی میکنم، چه خوب چه بد، ترس، استرس، تشویش، حتی بعضی موقع حسادت، غبطه، خب وحشت، علیرغم که همه اینا رو شناسایی میکنم و نسبت بهش و خودم یکم شناخت دارم، یه چیز جالب، به هوا که بارونیه یکم دلگیرم. هوا که بارونی میشه 2 روز 3 روز مثلا داشت بارون میومد، امروز آفتابه، امروز ببینم چقدر حالم بهتره. اینو نسبت به خودم فهمیدم، گیرم بهش نمیدم خب، ولی مثلا با خودم دارم میگم که چی میشه مثلا همیشه هوا آفتابی بود و این نمیشه دیگه، بعضی موقع هم هوا اینجوریه و دارم فکر میکنم دیروز چرا من حال و احساساتم یکم مثلا منفی بود. شناساییش کردم میبینم به خاطر آب و هواست و چقدر دنیای ماها کوچیکه. یک عنصر از طبیعت، یه موضوع خیلی کوچیک میتونه چه احساساتی رو در من بخواد بالا پایین کنه. چقدر ماها ضعیف هستیم، نه به خاطر ضعف شخصیتی منظورم نیست، خلق و خومون رو دارم میگم. و چقدر خوبه که حداقل خود من لحظه‌ای که هوا بارونیه، هوا تیره است، هوا خیلی سرده، بدونم که قراره تموم بشه، آفتاب دوباره بیرون میاد. و این موضوع رو میخوام به خیلی از موارد دیگه تو زندگی تشبیهش کنم. اگر غمی دارم، اگر مشکلی پیش اومده، مثل همون هوای بارونیه، بالاخره تموم میشه. و همین، دوست داشتم اینو با شما به اشتراک بذارم. دوستان امین من هستید، خیلی از احساسات رو یاد گرفتم اینجا با شما به اشتراک بذارم. نمیخوام ویدیو طولانی بشه، در نتیجه چند ثانیه سکوت میکنم و بریم سراغ پیام امروز از لسان و غیب. خب اگر نیت کردی یا آماده ای، ببینیم امروز کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برامون داره. چراغ روی تو را شمع گشت پروانه، مرا ز حال تو با حال خویش پروا نه. خرد که قید مجانین عشق میفرمود، به بوی سنبل زلف تو گشت دیوانه. به بوی زلف تو گر جان به باد رفت، چه شد؟ هزار جان گرامی فدای جانانه. من رمیده ز غیرت ز پا فتادم دوش، نگار خویش چو دیدم به دست بیگانه. چه نقش ها که برانگیختیم و سود نداشت، فسون ما برو گشته است افسانه. بر آتش رخ زیبای او به جای سپند، به غیر خال سیاهش که دید به دانه. به مژده جان به صبا داد شمع در نفسی، ز شمع روی تواش چو رسید پروانه. مرا به دور لب دوست هست پیمانی، که بر زبان نبرم جز حدیث پیمانه. حدیث مدرسه و خانقاه مگو که باز، فتاد در سر حافظ هوای میخانه. در ابتدا بدونیم که غزل 427 حافظ برای به دست آوردن دل شاه شجاع سروده شده و حافظ از این بابت واهمه‌ای نداره که داره عشقشو بیان میکنه و اینقدر حالش خرابه بابت این ارادتی که داره.
پیام امروز یکم نسبت بهش گارد نداشته باش. یکم پیامگیرت خب فرکانسش رو روی امید تنظیم کن اول. خب میدونی که اگر همراه من بودی میدونی پیامی نیست که از تو دلش امید رو به گوشت نرسونم. چرا دارم اینو اولش میگم؟ برای اینکه میگه آینده روشنی رو برای خودت تصور نمی کنی. یعنی موقعی که با خودت میای شرایط رو میسنجی، مثلا قیمت ها رو میبینی، رشد تورم رو میبینی، خب آینده ای که دلت میخواد، آرزوات میبینی چقدر فاصله داری باهاش، یه کمی سردرگم میشی، ناامید میشی. به هر کاری که دست میزنی سودی عایدت نمیشه و 2 تا 4 تا جواب نمیده. رسیدن به هدفت و اون چیزی که دلت میخواد و اون چیزی که میدونی مستحقش هستی رو برای خودت دیگه یه آرزو فقط میبینی. خسته شدی. مخصوصا این که میبینی بقیه مثلا چقدر راحت به هدفشون میرسن، یا این که بقیه رو توی قله میبینی و خودتو این پایین و یه کمی ترس برات میداره که نکنه قراره به اهدافت نرسی. از اینجا به بعد پیام با یک شکوه و جلال خاصی میخواد بهت بگه که نگران و ناراحت نباش. میخواد بهت مژده بده که با شنیدنش به وجد بیای، دلت گرم بشه و اون اینه که میتونی و قراره به اون چه که میخوای برسی. فقط و فقط نیازی نیست برنامه زندگی تو بر اساس خواسته دیگران بچینی. به اندازه کافی آگاه هستی. برنامه تو دوباره طراحی کن. برنامه‌ای که برای آیندت داری و کافیه دوباره بازبینی و طراحی کنی و با تلاش بهش برسی. مهم نیست چندین و چند بار شکست خوردی. پیام یک جمله‌ای درش بود خیلی مختصر، بهش دوباره اشاره میکنم، این که قرار نیست برنامه زندگی تو بر اساس خواسته دیگران بچینی. اونجوری میشه که میری سراغ سراب. برنامه تو خودت طراحی کن. این بود پیام امروز. زندگی راز بزرگی است که در ما جاری است. زندگی فاصله اومدن و رفتن ماست. رود دنیا جاری است. زندگی آبتنی کردن در این رود است. زندگی وزن نگاهی است که در خاطره ها میماند. شاید این حسرت بیهوده که بر دلداری شعله گرمی امید تو را خواهد کشت. زندگی درک همین اکنون است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. شاید این خنده که امروز دریغش کردی آخرین فرصت همراهی با امید است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. پوینده باشی و پایدار.